سلام. ما امروز سراغ یکی از سنگین‌ترین مفاهیم فلسفه رفته‌ایم. رنج. کمتر کسی می‌داند که فریدریش نیچه، این فیلسوف پرهیاهو، تمام عمرش را صرف آموختن از رنج کرد تا ما راهی برای شکوفایی بیابیم. فریدریش ویلهلم نیچه یکی از تاثیرگذارترین و بحث برانگیزترین فیلسوفان تاریخ غرب است که آثارش عمیقاً بر فلسفه، الهیات، روانشناسی و ادبیات تأثیر گذاشته. او در سال 1844 در روکن پروس به دنیا اومد. پدرش کارل لودویک نیچه کشیش محلی بود که البته در سن 5 سالگی نیچه درگذشت و نیچه تحت سلطه شدید زنان خانواده یعنی مادر، خواهر و مادر بزرگش بزرگ شد. نیچه ابتدا در دانشگاه بون و سپس در دانشگاه لایپزیگ به تحصیل در رشته زبانشناسی کلاسیک پرداخت. در سن 24 سالگی قبل از اتمام دکترا به عنوان استاد زبانشناسی در دانشگاه بازل سوئیس منصوب شد. این یک موقعیت بی‌سابقه برای یک فرد جوان بود و نشان دهنده استعداد فوق‌العاده او. اما در 30 سالگی بدنش شروع به خیانت کرد. سردردها، بینایی ضعیف. این رنج جسمی اونو از دانشگاه بیرون کشید و مجبور کرد به تنهایی کوهستان پناه ببره. این انزوا بزرگترین داراییش شد. در این سالهای پربار انزوا که از سال 1880 تا 1888 بود، دوره اوج خلاقیت فلسفی او به شمار میره که در اون مهمترین آثارش رو در انزوا و در سفرهای متعدد که عمدتاً در سوئیس و ایتالیا بود خلق کرد. او دریافت که آسایش مانند یک لحاف نرمه که روح را سست میکنه و رنج تنها ابزاریه که جوهر واقعی انسان رو از خامی جدا میکنه. آن که درد نکشیده هرگز معنای واقعی شکوه را نخواهد فهمید. برای نیچه این یک قانون طبیعت بود. چیزی که تو را نمی‌کشد تو را قوی‌تر می‌سازد. همونطور که گفته شد بزرگترین آثار نیچه در تاریک‌ترین روزهای زندگیش خلق شدند. او در اوج تنهایی و بیماری با قلمش مفاهیم جدیدی را خلق کرد. آن که چرایی زندگی را یافته با هر چگونه‌ای خواهد ساخت. او به ما یاد داد که معنای زندگی خود را از درون بجوییم، نه اینکه منتظر معنای بیرونی باشیم. ما از رنج وحشت داریم، اما نیچه اون رو پذیرفت و به روش آغوش گشود. او از ما نخواست که درد رو تحمل کنیم، بلکه از ما خواست تا اون رو درک کنیم و پیامش رو دریافت کنیم. این آشتی کلید رسیدن به اون مرحله‌ای هست که در اون هر تجربه تلخ تبدیل به یک سکوی پرتاب میشه. به عنوان مثال فرض کنید شما توسط دوست و یا همسرتون تحقیر میشید. تحقیر تلاشیه برای شکستن اراده شما و این موضوع شما را رنج میده. اما اگه بخواید رنجتون رو درک کنید نه تحمل، باید ببینید این رنج چه پیامی برای شما داره. درک این رنج و اهمیتی که به سلامتی خودتون میدید باعث میشه که شجاعت پیدا کنید و ارزش خودتون رو از نگاه بیرونی و از تایید دیگران پس بگیرید. اون سنگی که قصد خرد کردن شما را داشت، اکنون به ابزاری برای خودشناسی تبدیل میشه. ابزاری که مرزهای شما رو محکم میکنه و سلامت روانتون رو تضمین. این تجربه دردناک خود به تنهایی تبدیل میشه به اعتماد به خویشتن. این همون نیروییه که به شما میگه ارزش من مستقل از هر رفتار و هر نگاهی مطلق و تغییر ناپذیره. پس دفعه بعد که با سختی روبرو شدید به جای فرار مکث کنید. از خودتون بپرسید نیچه در این لحظه از من چی میخواد؟ شاید او میخواد که این رنج را به یک شاهکار تبدیل کنید. ممنون که با من همراه بودی. تا ویدیوی بعد معنای خود رو در سختی‌های امروز جستجو کنید.